در ماشینت سوار رفته ایستاده‌ای و هوا خیلی گرم است. مردی را میبینی که عرق بدن و لباسش را تر کرده است. از او نفرت مکن. در این ماشینت را بکشا و او را با خود بگیر. شاید نجاتی تو در این باشد. بسیار خسته به خانه می درآیی و با خود کمبودی های خانه را آورده ای. مادرت از تو می پرسد آیا برای من شیر آوردی؟ تبسم کرده بگو حاضر می آرم. شاید دعای او سبب نجاتی تو باشد. پدرت به تو می گوید ای فرزندم بیا مرا به بیمارخانه ببر. با یک شادی بگو خوب پدر جان. به تو می گوید خداوند به تو برکت دهد. شاید این سبب نجاتی تو باشد. تو نماز می خوانی و فرزندت در اطراف تو بازی دارد و ناگهان به پشت تو سوار می شود و تو در سجده ای. غضب مکن و این فعل کودکانه او را تحمل کن و سجده ات را درازتر کن. شاید این سبب نجاتی تو باشد. به کارگری که در گرمای سخت کار می کند و آفتاب او را خسته کرده است تو برایش آب خنک می دهی. شاید این سبب نجاتی تو باشد. مقداری از دانه های گندم را در جایی می گذاری تا پرندگان از آن استفاده کنند. شاید این سبب نجاتی تو باشد. در راه پرتوی را می بینی و آن را از راه دور می کنی. شاید این سبب نجاتی تو باشد. از بقیه خوراکی تناول کرده‌ات برای گربه‌ای می گذاری. شاید این سبب نجاتی تو باشد. بعضی ها تو را دشنام می دهند و تو می گویی خداوند شما را ببخشد. شاید این سبب نجاتی تو باشد. آیه را از کتاب خداوند تلاوت می کنی و آن اشک چشمت را می ریزاند. شاید این سبب نجاتی تو باشد. از نزد جوانان می گذری که آنها گناه دارند می ایستی تا آنها را نصیحت بکنی. شاید این سبب نجاتی تو باشد. زنی نیم عریانی را می بینی و چشمت را از نگاه به آن باز می داری و برایش طلب هدایت و آمرزش می خواهی. شاید این سبب نجاتی تو باشد. یکی در حق تو خطا می کند و تو می خواهی او را دشنام دهی و بزنی، اما این سخن خداوند را به یاد می آوری که می گوید والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. قهرت را پس می کنی و از گناهش می گذری. شاید این سبب نجاتی تو باشد. چگونه ای که محمد نابلوسی می گوید سوگند به آن خدایی که غیر او خدایی نیست. اگر تو مرچه ای را از غرق شدن نجات دهی این عمل نزد خداوند فراموش نمی شود. ما نمی دانیم شاید آن عملهای کوچکی که نظرمان آنها را نمی گیرد شاید این عملها ترازوی اعمالمان را در روز قیامت وزنی کنند. پس هیچ کاری خیری را نادیده نگیرید. همیشه پیش از انجام هر عملی بگو شاید این سبب نجات من باشد و بعد می بینی که حیاتت به یک مسابقه پی در پی در انجام کارهای نیک می